به نام خدایی که جان آفرید، سخن گفتن اندر زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. پدران و مادران اهل قدر و برادران و خواهران اهل اسلام من، بنده امروز مجبور شدم برای بعضی برادران و خواهران اهل اسلام یک چند عرض و خواهش خود را بیان کنم. البته برای همه شمایان تشکر زیاد که بنده را همیشه دستگیری کرده در زیر نوارهایی که ما در سامانه های اینترنتی میگذاریم بسیار دعای خیر و سخنهای پرمضمون می نویسین. لیک باز هستن بعضی از برادرانی که وقتی به ما SMS ارائه میکنن، وقتی اگر سری وقت جواب ندهیم هر خیلی سخنهای بی اساس و بی دلیل میگن امید رحمت تو خود کسی بلند میگیری و اینکه کبر میکنه. استغفر الله بگویی برادر، الله تبارک و تعالی از اون بنده های تکبر نفرت دارد و الحمدلله رب العالمین که بنده تا امروز کبر نکردم و کبر نخواهم کرد، زیرا جای همه ما و شما زیر زمین است و روزی البته مرگ به سر هر یک ما و شما میآید و الله تبارک و تعالی در اون داخل قبر از هر یک اعمال ما و شما حساب کتاب خواهد پرسید. پس به حرمت خداوند وقتی که به ما مکتوب های خود را روان میکنین کمی باشد هم صبر را پیشه کرده جواب ما را انتظار شوین، انشاءالله که جواب خواهیم داد. لیک باز هستن بعضی از برادرانی که به جای السلام علیکم سلام گویان روان میکنند. برادران و خواهران اهل قدر، السلام یکی از نامهای مبارک الله تبارک و تعالی بود. اگر خطا کنم خداوند مغفرتم کند. 34مین نام مبارک الله تعالی یعنی السلام است. پس حداقل نام الله تعالی را پره بگرفته السلام علیکم گویین، انشاءالله که برای شما جواب خواهیم داد. و در نوبت خود برادران الله قدر، بنده در چندین سطحهای خود بیان کردم که من ملا نیستم، یعنی که علمی پرای اسلامی ندارم. من فقط از اون پست و بلندی زندگی برای هر یک شما یک حکایه تربیوی ثبت میکنم تا اینکه این یا آن برادر با واسه این یا آن حکایه ما یک خطاگی خود را بفهمه و از اون کاری خطا دست بکشد. الحمدلله تا امروز چندین برادران تشکرهای زیاد خود را برای ما بیان کردند. الله تبارک و تعالی همه ما و شما را برای راست هدایت فرماید. پس به حرمت خداوند از شما بار دیگر احترامانه خواهش میکنم که وقتی به ما مکتوب های خود را رعایت میکنین کمی باشد هم صبر را پیشه کرده از خود فکرهای بی اساس و بی دلیل را روان نکنین. بار دیگر میگویم که من تا امروز الحمدلله که کبر نکردم و بعدا نیز کبر نخواهم کرد. الله تبارک و تعالی هر یک ما و شما را از کبر و ریا کرده خود را بلند گرفتن در حفظ و امانت خود نگه داشته برای راست اهدنا الصراط المستقیم هدایت فرماید. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. با احترام دوست و برادر شما امید رحمت. الله تبارک و تعالی همه شما را در حفظ و امانت خود نگه دارد.